أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سریه رجی ذکر می شد. جزئیات دیگری نیز در احادیث و کتب تاریخ آمده است. در صحیح البخاری جزئیات سریه رجی به شرح زیر آمده است. حضرت ابو هریره رضی الله عنه روایت می کنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 10 نفر را به مأموریت شناسایی اعزام کردند و حضرت عاصم بن ثابت انصاری را به ریاست آنان منصوب کردند. رفتند به راه افتادند تا به جای هدا رسیدند، جای بین اصفهان و مکه. این خبر به شاخه‌ای از قبیله هذیل به نام بنی لحیان رسید. متعاقباً حدود 200 نفر از قبیله دشمن که از تیر اندازان خبره‌ای بودند برای رویارویی با این مسلمانان به راه افتادند. دنبال راه خود رفتند تا جایی که خرما خورده بودند آذوقه‌ای که از مدینه با خود آورده بودند یافتند. بنی لحیان گفتند این خرمای یثرب است و به دنبال آنها رفتند. عاصم و یارانش چون آنها را دیدند به تپه‌ای پناه بردند. دشمن آنها را محاصره کرد و گفت فرود بیایید و تسلیم ما شوید. ما قول می دهیم که هیچ یک از شما را نکشیم. عاصم بن ثابت رهبر سریه گفت به خدا سوگند تا آنجا که من در پناه کافرم فرود نمی آیم. سپس چون این دعا کرد خدای احوال ما را به پیامبرت برسان. سپس دشمن به سوی این اصحاب تیر اندازی کرد و 7 تن از آنان از جمله حضرت عاصم را به هلاکت رساندند. 3 مرد از قبول وعده فرود آمدند، از جمله خبیب انصاری ابن دسنه و فرد دیگری به نام عبدالله بن طارق بودند. دشمن هر 3 آنها را اسیر کرد. رشته های کمان خود را برمی داشتند و از آن برای بستن آنها استفاده می کردند. 3مین نفر گفت این اولین خیانت است. به خدا قسم من با شما نمی روم. مسلماً در میان اینها یعنی شهدا مثالی وجود دارد. آنها این همراه را کشیده و مجبور کردند که با آنها همراه شوند، اما نپذیرفت که در نتیجه او را به شهادت رساندند. حضرت خبیب و حضرت ابن دسنه را با خود بردند و در مکه فروختند. خبیب را بنی حارث بن عامر بن نوفل بن عبد مناف خرید. این حضرت خبیب بودند که حارث بن عامر را در روز بدر کشتند. حضرت خبیب به عنوان اسیر در بند ایشان ماندند. این روایت از صحیح بخاری است. در روایت صحیح بخاری آمده است که گروهی 10 نفر از اصحاب مقبیانه برای شناسایی سنگ‌های خرما از یثرب به راه افتادند.
زنی به صدا در آمد و گریه کرد و دشمن به آنها حمله کرد. با این حال اکثر مورخان میگویند که این گروه برای بررسی مناطق اطراف آماده شده بودند، اما هنوز به راه نرفته بودند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این گروه را به همراه هیئتی که به دیدار او آمده بودند اعزام کردند. در همین رابطه حضرت مسلم موعود رضی الله عنه و حضرت میرزا بشیر احمد نیز کتب مختلف تاریخ این موضوع را تحلیل کرده و بیان کردند که این گروه با مردم این قبیله که به دیدار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمده بودند رفتند. بنابراین به نظر می رسد که در روایت بخاری روایات یا سایر شرح حالها که در آن از سفر مخفیانه آنها ذکر شده اشتباهی سوی راویان صورت گرفته است، زیرا دیگر نیازی به این نبود که طرف پنهان بمانند، زیرا با مردم قبایل ازل و خوره می رفتند. البته می توان در نظر گرفت که زمانی که بین اصفهان و مکه به عنوان بخشی از توطئه خود برای تصرف آنها رسیدن، قبایل ازل و خوره که آنها را به عنوان بخشی از درفند گسترده تر آورده بودند سوگند خود را شکستند و در راستای آنها از قبل برنامه ریزی کرده بودند. آنها بانوی بنی لحیان را با 200 مرد مسلح آمدن مطلع کردند. والله اعلم. در صورت 200 نفر از بنی لحیان که 100 نفر از آنها تیر اندازان متخصص بودند حمله کردند و یاران را محاصره کردند. هنگامی که رئیس گروه حضرت عاصم بن ثابت رضی الله عنه و یارانش برای اطلاع از این افراد آمدند، از کوهی به نام فتفت بالا رفتند. در روایت دیگر نام این کوه قرار داده بوده است. مشرکان اطراف اصحاب را گرفتند و گفتند که اگر نزد ما فرود آمدین قسم می‌خوریم که یکی از شما را نکشیم. به خدا قسم نمی‌خواهیم شما را بکشیم. تنها آرزوی ما این است که مکی ها به وسیله شما چیزی به دست آوردند. حضرت عاصم فرمودند به خدا سوگند برای پناه بردن به هیچ کافری بالا نمی روم. من اسم راخسخ گرفتم که تا زنده ام پناه بردن به هیچ کافری را نپذیرم. 2 نفر دیگر از صحابه در کنار او نیز همین پاسخ را دادند و گفتند ما هرگز قسم و وعده مشرک را نمیپذیریم. سپس حضرت عاصم رضی الله عنه دعا کردند خدایا پیامبرت را از حال ما آگاه کن. متعاقباً بین آنها درگیری رخ داد و رهبر گروه حضرت عاصم را شهادت و شهامت فراوانی به خرج دادند و اشعار خواندند که ترجمه آن چنین است: چرا باید اسلحه هایم را بر زمین بگذارم در حالی که تیراندازی دلاور و ماهر هستم و ریسمانی که به کمان من متصل است محکم است. از میان این کمان تیرهای قدرتمند تیز مانند تیغ با سرعت ضیاب پرتاب می شود. مرگ اجتناب ناپذیر است و این دنیا دنیای بیهوده است. هرچی خدای متعال برای انسان مقدر کرده باشد حتما محقق خواهد شد. تنها به سوی خداست که مردم باز می‌کردند اگر با تو نجنگم مادرم از من بی بهره باشد. این ترجمه این اشعار است. همه اصحاب شجاعانه در برابر دشمن موضع گرفتند و به مبارزه با آنها ادامه دادند. حضرت عاصم تیرها را بر دشمن فرود آورد تا این که تیرهایش تمام شد. سپس با نیزه‌ای در دست به مبارزه ادامه داد تا این که شکست و فقط شمشیرش باقی ماند. وقتی یقین پیدا کرد که شهید خواهد شد نگران شد که لو نرود، زیرا دشمن آنها را زیر پا می‌گذارد و لباس شهیدان را می‌پوشاند. در آن لحظه از خدا می‌خواست خدایا من از اول روز دین تو را حفظ کردم. من از اول روز دین تو را حفظ کردم، ها را در پایان روز از بدن من محافظت کنید. پس از
اتمام این دو بار دیگر درگیر جنگ شد. او 2 نفر را به شدت مجروح کرد و حتی 1 نفر را با شمشیر خود کشت. سرانجام پایانش نزدیک شد و به شهادت رسید. 6 یاران دیگر نیز به مقام رفیع شهادت نائل شدند. حضرت میرزا بشیر احمد ضمن ذکر این واقعه فرمودند در ماه صفر 4 هجری پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گروهی 10 نفره از صحابه تشکیل دادند و عاصم بن ثابت رضی الله عنه رو منصوب کردند. به عنوان آنها امیر دستور داد که مخفیانه به سوی مکه بروند و در مورد قریش اطلاعاتی به دست آورند و سپس او را از نقشه ها و انگیزه های خود آگاه کنند. اما هنوز این حزب حرکت نکرده بود که عده‌ای از قبایل اهال و حره به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمدند و گفتند که بسیاری از قبایل آنان به اسلام گرایش دارند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم باید چند مرد را با خود بفرستند که بتوانند آنها را اسلام آورده و آنها را آموزش دهند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از شنیدن درخواست آنها خوشحال شدند و همان حزبی که برای مأموریت شناسایی جمع شده بود به جای آن به آنها اعزام شد. اما در واقع همانطور که بعداً مشخص شد این افراد دروغگو بودند و به تحریک بنی لحیان به دنبال انتقام اعدام رئیس خود سفیان بن خالد بودند. به مدینه آمده بودند و به دین ترتیب این نقشه را ساخته بودند که وقتی مسلمانان به این بهانه از مدینه بیرون می آیند به آنها حمله می کنند. به جای این خدمت بنی لحیان به اهال و حره وعده ثواب سنگینی از شترهای فراوان دادند. چون قوم خائن ازل و حره وعده ثواب سنگینی از شترهای فراوان دادند، چون قوم حره و به میان اصفهان و مکه رسیدن مخفیانه به بنی لحیان خبر دادند که مسلمانان با آنان همراهی میکنند و آنان نیز بیایند. پس از آن 200 نفر از جوانان بنی لحیان که 100 نفر از آنها تیرانداز بودند به تعقیب مسلمانان پرداختند و آنها را در محلی به نام رجی معروف بود تحت سلطه خود در آوردند. اما چگونه 10 مرد می توانند با 200 جنگجو رقابت کنند؟ اما به مسلمانان آموزش داده نشده بود که در آغوش خود بیاندازند. اصحاب بلافاصله به تپه نزدیک بالا رفتند و با روی نبرد آماده شدند. کافرون که فریب را مسموم نمی دانستند آنها را صدا زدند و گفتند که از کو فرود آیید، ما به شما قول محکمی می دهیم که شما را نکشیم. حضرت عاصم پاسخ دادند ما هیچ اعتمادی به معاهدات و توافقات شما نداریم، ما نمی توانیم از ضمانت شما فرود بیاییم. سپس سرش را به سوی آسمان بلند کرد و گفت خدایا شما شاهد وضعیت ما هستید، علم حال ما را به رسولت برسان. از این رو عاصم و یارانش ایستادن و جنگیدن و سرانجام در جنگ به شهادت رسیدند. چگونه بدن حضرت عاصم بن ثابت مورد حمایت الهی قرار گرفت و زودتر از خداوند متعال برای حفظش بدنش دعا کرد. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه در این باره می نویسند در زمینه همین واقعه رجی روایتی نقل شده است که وقتی به قریش خبر رسید که عاصم بن ثابت همچنین از جمله کسانی بودند که از زمان عاصم در رجی به دست بنی لحیان به شهادت رسیده بود، یکی از رؤسای قریش را کشته بودند، مخصوصا چند نفر را به سوی رجی فرستادند و مؤکداً دستور دادند که با سر عاصم برگردند یا قسمتی دیگر از بدنش تا آرام گرفته و آتش انتقام از آنان سیراب شود. در روایتی دیگر آمده است که مادر شخصی که عاصم کشته شده بود قول داده بود که در جمجمه قاتل پسرش الکل بنوشد و برای کسی که سرش را بیاورد 100 شتر ثواب گذاشته بود، هدیه گذاشته بود، جایزه گذاشته بود. آنها برای رفع آتش انتقام آماده بودند تا این حد پیش بروند. اما قدرت خداوند چنان بود که وقتی این قوم به آنجا رسیدند دیدند دسته های ساق و زنبورهای نر بر جنازه عاصم تکیه دادند و آنها فقط تکان نخواهند خورد. این افراد تمام تلاش را برای فرستادن این زبور اصل و زنبورها به کار گرفتند، اما
هیچ تلاشی موفقیت آمیز نبود. سرانجام بدون چاره‌ای دیگر ناامید و ناموفق بازگشتند. چندی نگذشت که طوفان باران آمد و جسد عاصم را گرفت. در جای دیگر نوشته شده است که با پذیرش اسلام عاصم عهد کرد که از هر چیزی که شرک است کاملا پرهیز کند، تا آنجا که حتی به مشرک هم دست نزند. هنگامی که حضرت عمر از شهادت وی به ویه‌ای از این واقعه مطلع شد، گفت: بنگرید که خداوند چه قدر زیباز از احساسات بندگان عزیزش مراقبت می کند. به نظر عاصم وفا کرده، حتی از رحلتش و او را از تماس مشرکان حفظ کرده. حضرت عاصم را ام الدبر نیز می گفتند، به معنای کسی که به وسیله زنبور اصل محافظت می شد، زیرا خداوند متعال او را پس از مرگ به وسیله هنرت حفظ کرده. پس شهادت معتاب بن عبید و سایر قربانیان بیگناه ذکر شده است. هنگام جنگ حضرت معتاب بن عبید صدمات فراوانی متحمل شد. نیروهای دشمن او را گرفتند و به شهادت رساندند. 5 تن دیگر از اصحاب که دلاورانه می جنگیدند نیز بر اثر پرتاب تیر به شهادت رسیدند. بدین ترتیب در مجموع 7 تن از اصحاب به شهادت رسیدند. اکنون تنها 3 تن از یاران در میدان جنگ باقی مانده بودند: حضرت خبیب بن عدی، حضرت زید بن دسنه و حضرت عبدالله بن طارق. کافران به آنها سوگند ایمنی دادند و گفتند که به آنها آسیبی نمی رسانند. گفتند: خودت را به ما بسپار. اصحاب با شنیدن این سخن از تپه پایین آمدند. هنگامی که دشمن آنان را تحت سلطه خود در آورد و هرهای کمان خود را باز کردند و یاران را بستند، عبدالله بن طارق با بیان این که این نقص آتش بس آنهاست گفت: به خدا سوگند با شما نمی روم. پیروی از برادران شهیدم بر من ارجاست. دشمنان تمام تلاش خود را کردند تا او را همراه با خود واردار کنند، اما عبدالله بن طارق از این کار خودداری کرد و او را نیز به شهادت رساندند. در برخی از روایات آمده است که کافران پس از به اسارت گرفتن هر 3 اصحاب به سوی مکه در حرکت بودند. اسیر کنندگان آنها می‌خواستند آنها را به مکی ها بفروشند. هنگامی که کاروان آنها به محلی به نام مر زهران در 23 کیلومتری شمال مکه رسید، حضرت عبدالله بن طارق توانستند کراوات خود را رها کنند و با شمشیر کشیده خود را برای درگیری آماده کردند. وقتی دشمن شور عمیق او را به جنگ دید، عقب نشینی کردند و به جای آن از دور به سوی او سنگ پرتاب کردند تا اینکه او نیز به شهادت رسید. قبر او در واقع در مر زهران است. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه در این باره می نویسند: هنگامی که 7 تن از صحابه به قتل رسیدند و فقط خبیب بن عدی، زید بن دسنه و یکی صحابی دیگر باقی ماندند، کافرانی که میل واقعی آنها زنده گرفتن این قوم بود دوباره صدا زدند، گفتند: هنوز زمان وجود دارد، بیا پایین و قول بدهیم که به شما آسیبی نرسانیم. این بار این مسلمانان بیگناه در دام آنها افتادند و فرود آمدند، اما کافران به محض اینکه کنار رفتن آنها را با ریسمان تیرهایشان بستند. بر این اساس صحابی خبیر رضی الله عنه، زید رضی الله عنه که نامش در تاریخ به نام عبدالله بن طریق ثبت شده است، توانست جلوی خود را بگیرد و ندا داد: این اولین نقص توافق شماست و چه کسی می‌داند که در آینده چه خواهید کرد. و عبدالله از ادامه همراهی به آنها خودداری کرد. کافران تا مسافتی عبدالله را کشیدند و او را مورد ضرب و شتم قرار دادند و سپس او را کشتند و رها کردند. علاوه بر این، اکنون که انتقام گرفته شده بود، برای جلب رضایت قریش و نیز به طمع پول، خبیر را گرفتند و زید و به مکه راه یافتند. پس از رسیدن به آنجا هر دوی آنها را به قریش فروختند. بدین ترتیب خبیب توسط فرزندان حارث بن عامر بن نوفل خریدار شد و حضرت خبیب حارث را در جنگ بدر به قتل رساندند و زید حفان بن امیه آن را خرید. حضرت خبیب بن عدی و حضرت زید بن دسنه
توسط مشرکان اسیر شدند و با خود به مکه بردند. پس از رسیدن به مکه هر دو صحابه فروخته شدند. همانطور که قبلا اشاره شد، فرزندان حارث بن عامر حضرت خبیب بن عدی را خریدند و انتقام پدرشان را گرفتند که در روز بدر توسط خبیب کشته شد. به گفته ابن اسحاق، حجیر بن ابو ایجاب تمیمی حضرت خبیب را خریدند. او هم پیمان پسران حارث و پسر حارث بود. عقبه او را از او خرید و انتقام قتل پدرش را بگیرد. همچنین نقل شده است که عقبه بن حارث حضرت خبیب را از قبیله بنی نجار خریدند. بر اساس گزارشی دیگر، فرزندان ابو ایجاب اکرم بن ابو جهل، اقنص بن شریک، عبید بن حکیم، امیه بن عتبه حضرمی و نیز صفوان بن امیه حضرت خبیب رضی الله عنه را گرفتند. همه این افراد کسانی بودند که پدرانشان در جنگ بدر کشته شده بودند. همه حضرت خبیب را خریدند و به عقبه بن حارث دادند و او را در خانه خود زندانی کرد. ابن هشام میگوید که در عوض اسیران هزیل که در مکه بودند، حضرت خبیب و حضرت زید بن دسنه را فروختند. در روایتی زید را به یک مسکال طلا و در روایت دیگر به 50 شتر و حضرت خبیب را نیز به 50 شتر فروختند. بنابر برخی روایت حضرت خبیب را به 100 شتر و در روایت دیگر به 80 مسکال طلا فروخته شد. نقل شده است که برخی از آنها که آنها را خریدند نیز از قریش بودند و هم حضرت خبیب و هم حضرت زید بن دسنه را گرفتند و او وارد ماه ذوالقعده شدند. آنها را به عنوان نگهداری کردند. زندانیان تا گذشت ماه‌های حرام در خطبه قبل به تفصیل درباره ماه‌های حرام توضیح دادم. ابن اسحاق و ابن سعد میگویند که حضرت زید را صفوان بن امیه خرید تا او را بکشد تا از پدرش امیه بن خلف انتقام بگیرد. صفوان بعدها مسلمان شد و او را نزد مردم بنی جبعه اسیر کرد و همچنین نقل شده است که او را نزد خدمتکارش نستاس در اسارت نگاه داشته است. چون ماه‌های حرام گذشت، صفوان غلام خود نستاس را به سوی تنعیم فرستاد. تنعیم تقریباً 3-4 مایلی از مکه در جهت مدینه و سوریه فاصله دارد. به هر حال او را از حرم بیرون آوردند تا او را بکشند و گروهی از قریش نیز در آنجا جمع شدند. در میان آنان ابو سفیان بن حرب بود و درست هنگامی که زید کشته شد، ابو سفیان بگفت: ای زید، به خدا سوگند، آیا دلت نمیخواهد که در این صورت به جای تو محمد صلی الله علیه وسلم در دست ما باشد و در حالی که تو با خانواده داشتی او را بکشیم؟ حضرت زید پاسخ داد: به خدا سوگند، ترجیح نمیدهم در خانه‌ای که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در آن سکونت دارند خاری را در مقابل اهل بیتم خار بزنم. ابو سفیان گفت: هرگز ندیدم که کسی به اندازه‌ای که اصحاب محمد صلی الله علیه و سلم را دوست دارند به دیگری محبت کند. پس از آن نستاس حضرت زید را کشت. در روایت دیگری اومده است که عده‌ای از قریش نیز پیوستند و به سوی او تیر اندازی کردند تا این که به شهادت رسید. بعدها نستاس که زید را کشت نیز مسلمان شد. ابن عقبه روایت کرده است که زید رضی الله عنه و خبیب رضی الله عنه هر دو در یک روز به شهادت رسیدند. روزی که به شهادت رسیدن از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شنیده شد که می‌فرمودند: علیکم السلام، درود بر شما هم باد. حضرت میرزا بشیر احمد این واقعه را چنین ذکر می‌کنند: صفوان بن امیه اسیر خود را زید بن دسنه را بیرون حرم برد. جماعتی مرکب از سران مکه او را همراهی کردند. پس از رسیدن به خارج از حرم، صفوان به غلام خود نستاس دستور داد تا زید را اعدام کند. نستاس جلو رفت و شمشیر را بالا آورد. در این هنگام ابو سفیان بن حرب امیر مکه که او نیز در میان تماشاگران بود جلو آمد و به زید خطاب کرد و گفت:
راستش را بگو، آیا دلت نمیخواد که در این صورت در این جا به جای تو محمد باشد، در دست ما باشد و او را اعدام می‌کردیم، در حالی که شما از گذراندن روزهای شادی در کنار خانواده‌تان در امان بودید. چشمان زید از شدت خشم به خون در آمد و با عصبانیت گفت: ابو سفیان چه مزخرفاتی به زبان می آورید. به وسیله خداوند حتی ترجیح نمی دهم به جای این که از کار در امان بمانم پای رسول خدا را بخارم. ابو سفیان بی اختیار اعلام کرده: به خدا سوگند ندیدم که هیچ فردی به اندازه‌ای که اصحاب محمد صلی الله علیه و سلم را دوست دارند به دیگری محبت کند. پس از آن استاس را به شهادت رسانده. حضرت مسلم معود در مورد واقعی این ادام می‌فرمایند: در میان تماشاگران ابو سفیان رئیس مکه بود. ابو سفیان رو به زید کرد و گفت: آیا ترجیح نمی‌دهی که محمد به جای خود باشد؟ آیا ترجیح نمی‌دهی تا زمانی که محمد در دست ما بود در خانه امن باشی؟ زید با عصبانیت پاسخ داد و گفت: چه ابو سفیان، چه میگویی؟ به خدا سوگند ترجیح میدهم بمیرم تا این که پیغمبر برخواری در خیابانی در مدینه با بگذارد. ابو سفیان نمیتوانست تحت تاثیر چنین اراداتی قرار نگیرد. با تعجب زید نگریست و بدون تردید اما به لحنی سنجیده گفت: خدا شاهد من است، من نادانستم که کسی به اندازه‌ای که یاران محمد را دوست دارند دیگری را دوست دارند. یکی از مورخان در مورد شهادت حضرت خبیب می نویسد: حجیر بن احاب در خانه فرزندان حارث بن نفیل مقید بود. رفتار بسیار وحشیانه‌ای با حضرت خبیب داشتن. حضرت خبیب پس از مشاهده رفتار نامشروع ایشان فرمودند: هیچ ملت محترمی اسیر ایشان را این گونه نگاه نمی دارد. با این حال دلهای کافران از این امر بسیار متاثر شد. پس از این آنها شروع به رفتار خوب با او کردند. ابن شهاب میگوید که عبیدالله بن نیاس با او گفت که دختر حارث ذکر کرده است که وقتی موافقت کردن یعنی خبیب رضی الله عنه برای اعدام او تیغ خواست، بدین ترتیب او تیغ دادن. دختر حارث میگوید در آن هنگام در حالی که من بی خبر بودم یکی از فرزندانم نزد خبیب رفت و او را گرفت، بغلش و تیغ در دستش بود. با دیدن این موضوع به شدت نگران شدم. خبیب نگرانی را در چهره من دید و گفت: می ترسی او را بکشم؟ من کسی نیستم که چنین کاری انجام دهم. مسلمانان به عهد خود وفا می کنند و تخلف نمی کنند. دختر حارث می گفت: به خدا سوگند اسیری بزرگتر از خبیب ندیدم. سپس گفت: به خدا سوگند روزی او را دیدم و خوشه انگور در دست داشت که می خورد و او را به غل و زنجیر بسته بودند و در آن فصل در مکه میوه‌ای نبود و می گفت: این رزق و روزی خداوند به خبیب خورده. گامی که قریش آنها را به برون از حرم بردند و در جایی خارج از حرم به قتل رساندند، خبیب اجازه خواست تا 2 رکعت نماز بخواند. به او اجازه این کار را دادند. از خواندن 2 رکعت نماز فرمود: اگر کمان گمان نمی کردی که در این لحظه از درس نماز می کنم، حتما نمازم را طولانی می کردم. سپس به درگاه خداوند مناجات کرد و گفت: خدایا، به عبارت دیگر فرمود: شاید گمان کردی که من نمازم را طولانی می کنم تا فرار کنم. نماز کوتاهی خواندم تا گمان نکنید از درس یا برای نجات خود نمازم را طولانی کردم. اگر به ذهنم خطور نمی کرد که در طولانی کردن نمازم به من مشکوک بودی و بدون هیچ شک و شبهه‌ای به من نگاه می کردی، شاید نمازم را طولانی می کردم. با این حال پس از آن پروردگارش را تضرع کرد و گفت: خدایا، آنها را یکی یکی نابود کن. اشاره به دشمنان بود. علیه دشمنانش دعا کرد. سپس خبیب اشعار خواند که به این معنی است: اکنون مسلمانانم کشته میشوم، نگران نیست که در راه خدا به کدام سمت بیفتم. من فقط برای رضای خدا سکوت میکنم. اگر او بخواهد میتواند بریده های بدن را برکت دهد. حضرت میرزا بشیر احمد درباره حادثه خبیب چنین می نویسند: این 2 صحابی هنوز در اسارت بودند که روزی خبیب از دختر حارث پرسید که آیا میتواند برای استفاده شخصی خود تیغی به او بدهد و دختر نیز یک تیغ به او داد. هنگامی که خبیب این تیغ را در دست داشت، اتفاقا فرزند کوچک دختر حارث نزد خبیب آمد و این طرف و آنجا بازی می کرد.
و او را روی ران خود گذاشت. و وقتی مادر دید که خبیب تیگی در دست دارد و فرزندش روی ران او نشسته است لرزید و از ترس چهرش رنگ پرید. خبیب او را دید و فهمید که او ترسیده است و گفت فکر میکنین که من این بچه را میکشم؟ به این فکر نکن، انشالله هرگز مرتکب چنین عملی نخواهم شد. با شنیدن این سخنان چهره محو مادر روشن شد. این بانو چنان تحت تاثیر اخلاق والهی خبیب بود که بعد از آن همیشه میگفت من هرگز زندانی به خوبی خبیب ندیدم. و همچنین میگفت روزی خوشه انگور در دست خبیب دیدم که یکی یکی انگورها را چیده و میخورد، در حالی که در آن روزها در مکه اصلی از انگور نبود و خبیب غل و زنجیر شده بود در زنجیرهای آهنین محکم. او میگوید من معتقدم که اینها روزیهای آسمانی بود که به خبیب میرسد. روایتی دیگر با اندکی تفاوت وقایع حبس آنها را بیان میکند. در روایتی از زندانی شدن خبیب بن عدی اومده است که معاویه کنیس آزاد شده حجیر بن ابو ایحاب بود. خبیب را در مکه در خانه خود اسیر کردند تا پس از پایان ماهی حرام او را بکشند. معاویه بعداً اسلام را پذیرفت و معلوم شد که او مسلمان بزرگواری است. معاویه بعدها میگوید به خدای متعال سوگند من بهتر از حضرت خبیب ندیدم، در حالی که زنجیر شده بود. او را دهانه در مشاهده میکردم، حتی یک انگور در دنیا نبود که من بخورم، یعنی آن منطقه انگور نبود، ولی حضرت خبیب خوشه‌ای به اندازه سر انسان در دست میگرفت. به عبارت دیگر خیلی دست بزرگ. این فقط یک بار اتفاق نیفتاد، بر اساس این روایت بارها او را در حال خوردن انگور دید. این چیزی جز رزق و روزی از جانب خداوند نبود. حضرت خبیب در تهجد قرآن میخواند و زنان به شنیدن آن به گریه میافتادند و بر آنان حضرت متاسف بشدند. و او میگوید روزی از حضرت خبیب پرسیدم ای خبیب آیا چیزی لازم داری؟ اگرچه یک چیز وجود دارد لطفاً مقداری آب سرد به من بدهید تا بنوشم و هرگز گوشتی را که به نام بت ذبح شده است به من ندهید. هر غذایی که به من بدهید گوشتی نباشد که به نام بت ذبح شده باشد. ثالثاً وقتی مردم قصد کشتن من را دارند به من اطلاع بدهید. او میگوید پس چون ماهی حرام گذشت و مردم تصمیم گرفتند خبیب را بکشند من رفتم و او را خبر کردم. او میگوید به خدا قسم او اهمیتی به کشته شدن نداشت. به من گفت برای من تیغی بفرست تا خود را آراسته کنم. میگوید با پسرم ابو حسین تیغ فرستادم. راوی میگوید که او پسر واقعی او نبود بلکه معاویه او را بزرگ کرده بود. به هر حال میگوید وقتی بچه را فکر کردم به خدا قسم خبیب انتقامش را گرفته است. پسرم با اوست و تیغ دارد و حتما انتقام خواهد گرفت. من چه کار کردم؟ من فرزندم را با تیغ فرستادم. خبیب او را با تیغ میکشد و میگوید یک عمر من قصاص خودم را گرفتم. شما خیلی شجاع هستید. مادر از خیانت من نمیترسد. او تو را با تیغ برای من فرستاد در حالی که تو قصد کشتن من را داشتی. حضرت معاویه میفرماید این را شنیدم که خبیب میگفت و گفتم ای خبیب من از تو نترسیدم چون ایمان آوردم بر خدا و توکل بر محبوب تو فرزندم را با تیغ نیست تو فرستادم. من آن را برای تو نفرستادم تا از آن برای کشتن او استفاده کنی. حضرت خبیب فرمود مثل من نیست که او را بکشم. ما خیانت را در دین خود جایز نمیدانیم. او میگوید سپس به خبیب خبر دادم که صبح روز بعد مردم او را خواهند برد تا او را بکشند. سپس روز بعد او را در غل و زنجیر به تنعیم بردند و چنان که گفته شد این مکان در فاصله 3 فرسخی مکه قرار داشت. بسیاری از کودکان، زنان، غلامان و مردم مکه در آنجا گرد آمدند تا شاهد نمایش قتل خبیب باشند. هیچ یک از انتقام جویان در مکه نماندند بلکه همه برای دیدن کشته شدن او رفته بودند و چشمان خود را خنک کنند. و کسانی که در پی انتقام نبودند بلکه از مخالفان اسلام بودند صرفاً برای نمایش مخالفت و لذت خود به آنجا رفتند تا ببینند او چگونه کشته می شود. وقتی حضرت خبیب را
همراه زید بن دسنه به تنعیم بردند. مشرکان دستور دادند که یک تکه چوب دراز را گود کنند و چون مردم خبیب را نزد چوبی که در آنجا ایستاده بود بردند. خبیب گفت آیا می توان به من مهلت داد 2 رکعت نماز بخوانم؟ مردم پاسخ دادند. حضرت خبیب 2 رکعت نماز اختیاری خواند و آن را طولانی نکرد، همانطور که قبلا اشاره کردم، تا گمان نکنند برای فرار از مرگ نمازش را طولانی کردم. طبق روایتی از ابن سعد ذکر شد معاویه غلام آزاد شده حجیر بن ابو ایهاب بود که حضرت خبیب در خانه او زندانی بودند. به گفته علامه بن عبدالبر حضرت خبیب در خانه عقبه زندانی بود و زن عقبه برای او غذا میفرستاد و وقتی غذا میشد او را باز میکرد. به هر حال اینها فداکاری آن مردم بی باکی آنها از مرگ بود. صحابه همیشه آماده جان فشاری در راه اسلام بودن. انشالله در آینده به اتفاقای باقی مانده از این نظام اشاره خواهم کرد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.